حکایت با نتیجه از کتاب درد دل میرزا یدالله، اثر صادق هدایت، با صدای ماهور کیانی، تهیه شده در گروه فرهنگی هنری آوای مانا www.avayemana.ir. یک مرد معمولی بود اسمش مشدی ذوالفقار، یک زن معمولی داشت اسمش ستاره خانم. همین که ذوالفقار از در وارد شد، گوهر سلطان مادرش دوید جلو برای ستاره خانم مایه می گرفت و می گفت بی غیرت، زنت فاسق جفت و طاق دارد، پس کلاهت را بالاتر بگذار. دوره ما اگر مرد غریبه در میزد، زن جوان که توی خانه بود ریگ زیر زبانش میگذاشت تا مثل پیرزنها حرف بزند. حالا هم بالای منبر میگویند ولی کی گوش میدهد؟ امروز ستاره برای 100 دینار یخ تا کمرکش کوچه یکتا شلیته دوید. صبح بالای پشت بام رخت خواب جمع می کرد. من سر رسیدم، دیدم با علی چینی بندزن توی کوچه ادا اصول در می آورد. خدا رحم کرده که ریختش از دنیا برگشته، مثل مرده از گور گریخته شده. خاک بر سر بیقابلیت خودم که دختر استاد ماشالله را نگرفتم که مثل یک دسته گل بود، از هر انگشتش 1000 تا هنر میریخت. نمیدانم به مالش مینازد یا به جهازش. من خودم را کشتم تا نان خمیر کردن را به او یاد بدهم، مگر شد؟ یک من آرد را خراب کرد، ترش شد، دور ریختم، دوباره از سر نو آرد خمیر کردم، چونه گرفتم. هرچه بهش میگویم جواب میدهد آمدم وسمه کنم، نیامدم وصله کنم. تا اینجا که رسید، ذوالفقار دیگ خشمش به جوش آمد، دیوانوار پرید توی اتاق، به عادت هر روزه شلاق را از گل میخ برداشت، افتاد به جان ستاره خانم بیچاره. حالا نزن کی بزن. تازیانه با چرم سیاهش مانند مار دور تن او میپیچید، بازوی او را الف داغ سیاه کرده بود. ستاره خودش را در چادر نماز پیچیده ناله می کرد ولی فریاد رسی نداشت. بعد از نیم ساعت در باز شد. گوهر سلطان با صورت مکار، لبش را گاز گرفته، برای میانجگری جلو آمد، دست ذوالفقار را گرفت و گفت خدا را خوش نمی آید، مگر جهود گیر آوردی؟ چرا این طوری میزنی؟ پاشو ستاره خانم، پاشو جانم، من تنور را آتش کرده ام، لوک خمیر را بردار بیار با هم نان بپزیم. ستاره خانم رفت از زیر سبد، لوک خمیر را برداشت. وقتی که دم تنور رسید، دید مادر شوهرش دلا شده توی تنور را فوت می کند. دست بر غذا، پایش رفت توی بادیه آب، با لوک خمیر دمر افتاد روی گوهر سلطان و مادر شوهرش تا کمر توی تنور فرو رفت. بعد از نیم ساعت که ستاره خانم از غش دروغی به هوش آمد، گوهر سلطان تا نصف تنش جزغاله شده بود. نتیجه این حکایت به ما تعلیم می دهد که هیچ وقت عروس و مادر شوهر را نباید تنها دم تنور گذاشت. 2 مرداد ماه 1310.